اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. حمیم. ها میم. عین سین قاف. عین سین قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. این گونه خداوند پیروزمند و حکیم به سوی تو و پیامبرانی که پیش از تو بودند وحی می کند. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست و او بلند مرتبه بزرگ است. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. نزدیک است که آسمان ها به خاطر عظمت الهی بر فراز یکدیگر شکافته و متلاشی شوند و فرشتگان به ستایش پروردگارشان تسبیح میگویند و برای کسانی که در زمین هستند آمرزش میطلبند. آگاه باش، همانا خداوند آمرزنده مهربان است. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. و کسانی که جز او دوستان و سرپرستانی گرفته اند خداوند بر آنها نگهبان و مراقب است و تو ای پیامبر متعهد و مسئول بر آنها نیستی. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. و این چنین قرآنی عربی به تو وحی کردیم تا ام القری و کسانی را که پیرامون آن هستند هشدار دهی و از روز جمع شدن که در آن شک و تردیدی نیست بترسانی که در آن روز گروهی در بهشت و گروهی در آتش سوزانند. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. و اگر خدا می‌خواست یقینا همه آنها را یک امت قرار می‌داد، ولیکن هر کس را که بخواهد در رحمتش داخل می‌کند و برای ستمکاران هیچ یار و یاوری نیست. ام اتخذوا من دونه اولیاء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. آیا آنها جز او دوستانی برای خود برگزیده اند؟
در حالی که الله فقط کارساز و دوست حقیقی است و اوست که مردگان را زنده می کند و اوست که بر هر چیزی تواناست. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. و در هر چیزی که در آن اختلاف کنید پس حکم و داوری آن با الله است. این الله پروردگار من است، بر او توکل کردم و به سوی او باز می گردم. فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. او آفریننده آسمان ها و زمین است و از خودتان برای شما همسرانی قرار داد و نیز جفت‌هایی از 4 پایان آفرید. شما را بدین وسیله افزون می کند. هیچ چیز همانند او نیست و او شنوای بیناست. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. کلیدهای آسمان ها و زمین از آن اوست. روزی هر که را بخواهد گسترش می دهد و برای هر کس که بخواهد تنگ می گیرد. به درستی که او به همه چیز داناست. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. دینی را برای شما تشریع کرد از همان گونی که به نوح توصیه کرده بود و از آنچه بر تو وحی کردیم و به ابراهیم و موسی و عیسی سفارش کردیم که دین را برپا دارید و در آن فرقه نشوید. بر مشرکان گران است آنچه شما آنها را بدان دعوت می کنید. خداوند هر که را بخواهد برمیگزیند و هر که به سوی او باز گردد هدایت می کند. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ. آنها پراکنده نشدند مگر بعد از آنکه علم و دانش به سراغشان آمد و کاملا آگاهی یافتند. آن هم از روی حسادت در میان خود بود و اگر فرمانی پیش از این از جانب پروردگارت صادر نشده بود که آنها را تا زمانی معین مهلت داده است، یقینا در میان آنها داوری میشد و بیگمان کسانی که بعد از آنها وارث کتاب شده اند درباره آن سخت در شک و تردیدند.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. پس به این دین دعوت کن و همانگونه که مأمور شده ای پایداری و استقامت ورز و از هوا و هوسهای آنان پیروی مکن و بگو به هر کتابی که خداوند نازل کرده است ایمان آورده ام و مأمورم در میان شما به عدالت رفتار کنم. خداوند پروردگار ما و پروردگار شماست. نتیجه اعمال ما از آن ما و نتیجه اعمال شما از آن شماست. بین ما و شما هیچ جدال و خصومتی نیست. خداوند ما و شما را در یک جا گرد می آورد و بازگشت همه به سوی اوست. والذین یحاجون فی الله من بعد ما استجیب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شدید. و کسانی که درباره خداوند محاجه می کنند پس از آنکه فرمان او پذیرفته شد دلیلشان نزد پروردگارشان باطل و بی اساس است و خشم خداوند بر آنهاست و عذاب شدیدی برای آنهاست. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. خداوند کسی است که کتاب و میزان را به حق نازل کرد و تو چه میدانی شاید قیامت نزدیک باشد. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. کسانی که به آن ایمان ندارند در رسیدن آن شتاب می کنند و کسانی که ایمان آورده اند پیوسته از آن بیمناکند و میدانند که آن حق است. آگاه باشید بیگمان کسانی که درباره قیامت جدال می کنند در گمراهی دور و دراز هستند. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. خداوند نسبت به بندگانش لطیف و مهربان است. هر کس را بخواهد روزی می‌دهد و او توانای پیروزمند است. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. کسی که کشت آخرت را بخواهد در کشت او برکت می‌دهیم و می‌افزاییم و کسی که کشت دنیا را بخواهد از آن به او می‌دهیم و او در آخرت هیچ نصیب و بهره ای ندارد. ام لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله
ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب ألیم. آیا مشرکان معبودانی دارند که بدون اجازه خداوند آیینی برای آنها مقرر داشته‌اند؟ و اگر وعده فیصله بخش نبود یقینا در میان آنها داوری میشد و بیگمان برای ستمکاران عذابی دردناک است. ترى الظالمین مشفقین مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبیر. در روز قیامت ستمکاران را میبینی که از آنچه به دست آورده اند بیمناکند و کیفر آن به آنها خواهد رسید و کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند در باغهای بهشتند و هرچه بخواهند نزد پروردگارشان برای آنها مهیاست. این همان فضل و بخشش بزرگ است. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. این همان چیزی است که خداوند بندگانش را که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند به آن مژده می دهد. بگو من بر رساندن آن هیچ پاداشی از شما درخواست نمی کنم جز محبت خویشاوندی که به جای آورید و هر کس که نیکی کند بر نیکیش می افزاییم. بیگمان خداوند آمرزنده قدر شناس است. ام یقولون افترى علی الله کذبا فإن یشأ الله یختم علی قلبک ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. آیا میگویند پیامبر بر خدا دروغ بسته است؟ پس اگر خدا بخواهد بر قلب تو مهر میزند و خداوند باطل را محو میکند و حق را با سخنان خیش محقق و پابرجا می سازد. بیگمان او به راز سینه ها آگاه است. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. و او کسی است که از بندگانش توبه میپذیرد و از بدیها در میگذرد و آنچه را انجام میدهید میداند. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شدید. دعای کسانی را که ایمان آورده و کارهای شایسته انجام داده اند اجابت می کند و از فضل و کرم خیش آنان را افزون می دهد و برای کافران عذاب شدیدی است. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. و اگر خداوند روزی را برای بندگانش فراخ و گشاده می‌گرداند یقینا در زمین فساد می‌کردند ولکن به اندازه‌ای که بخواهد نازل می‌کند.
بیگمان او به بندگانش دانای بیناست. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحمید. و او کسی است که باران سودمند را پس از آنکه ناامید شدند نازل می کند و رحمت خود را می گستراند و او کارساز ستوده است. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدیر. و از نشانه های او آفرینش آسمان ها و زمین است و آنچه از جنبندگان که در آن دو پراکنده است و او هرگاه بخواهد بر گرد آوری آنها تواناست. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. و هر مصیبتی که به شما رسد به خاطر کارهایی است که انجام داده اید و خداوند از بسیاری گناهان در می‌گذرد. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. و شما هرگز در زمین عاجز کننده نیستید و نمی توانید از او بگریزید و شما را غیر از خدا هیچ یار و یاوری نیست. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. و از نشانه های او کشتی هایی است که همچون کوه در دریا روانند. إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. اگر بخواهد باد را از حرکت باز می دارد پس کشتی ها بر پشت آن دریا بی حرکت بمانند. بیگمان در این نشانه هایی برای هر صبر کننده شکرگزاری است. او یوبقهن بما کسبوا و یعفو عن کثیر. یا اگر بخواهد آنها را به خاطر اعمالشان نابود و غرق می سازد و از بسیاری گناهان در می گذرد. وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ. و کسانی که در آیات ما مجادله می کنند بدانند که هیچ گریزگاهی ندارند. فَمَا أُوتِيتُم مِّن شَيْءٍ فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. پس آنچه به شما داده است متاع زود گذر زندگی دنیاست و آنچه نزد خداست برای کسانی که ایمان آورده اند و بر پروردگارشان توکل می کنند بهتر و پایدارتر است. والذین یجتنبون کبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم یغفرون. و همان کسانی که از گناهان بزرگ و زشتیها اجتناب می کنند و هنگامی که خشمگین شوند گذشت می کنند. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. و کسانی که دعوت پروردگارشان را اجابت کردند
و نماز را برپا می دارند و کارهایشان بین آنان به صورت مشورت است و از آنچه به آنها روزی داده ایم در راه خدا انفاق می کنند. والذین اذا اصابهم البغی هم ینتصرون، و کسانی که چون ستمی به آنها برسد انتقام میگیرند. و جزاء سیئة سیئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. و جزای بدی است همانند آن، پس هر کس که درگذرد و اصلاح و آشتی کند پاداشش بر خداوند است، بیگمان او ستمکاران را دوست ندارد. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبیل. و کسی که پس از ستمی که بر او رفته است انتقام بگیرد، پس اینانند که هیچ راه ملامتی بر آنان نیست. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. تنها راه ملامت بر کسانی است که به مردم ستم می کنند و در زمین به ناحق سرکشی و ستم می کنند، اینانند که برایشان عذابی دردناک است. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. و کسی که شکیبایی کند و درگذرد، بیگمان این از کارهای سترگ است. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. و کسی را که خدا گمراه کند پس بعد از او برایش هیچ ولی و کارسازی نیست، و ستمکاران را روز قیامت میبینی که چون عذاب الهی را مشاهده کنند میگویند آیا هیچ راهی به سوی بازگشت وجود دارد؟ وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. و آنها را میبینی که بر آن عرضه میشوند که از شدت خواری خاشعند، از گوشه چشم نیم گشوده نگاه می کنند و کسانی که ایمان آورده اند می گویند بیگمان زیانکاران کسانی هستند که در روز قیامت خود و خانواده خیش را به زیان افکندند. آگاه باشید که ستمکاران در عذابی دائم خواهند بود. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. و آنها جز خدا یاورانی ندارند که یاریشان کنند، و کسی را که خدا گمراه سازد پس برایش هیچ راه نجاتی نیست. استجیبوا لربکم من
قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكیر. دعوت پروردگارتان را اجابت کنید پیش از آن که روزی فرا رسد که از جانب خدا راه بازگشتی در آن نیست. در آن روز پناهی نخواهید داشت و هیچ مدافعی ندارید. فَإِنْ أَعْرَضُوا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا إِنْ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ. پس ای پیامبر اگر مشرکان اعراض کنند نگران نباش، ما تو را نگهبان بر آنها نفرستاده ایم. بر عهده تو جز تبلیغ رسالت نیست و ما چون رحمتی از سوی خود به انسان بچشانیم به آن شاد می شود و اگر به خاطر کارهایی که انجام داده اند بلایی به آنها برسد پس به ناسپاسی می پردازند. بیگمان انسان بسیار ناسپاس است. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. فرمانروایی آسمان ها و زمین از آن خداست، هرچه را بخواهد می آفریند، به هر کس بخواهد دختر می بخشد و به هر کس بخواهد پسر می بخشد. او یزوجهم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما انه علیم قدیر. یا پسر و دختر هر دو با هم می دهد و هر کس را که بخواهد عقیم می گرداند، بیگمان او دانای قادر است. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. و برای هیچ بشری ممکن نیست که خدا با او سخن بگوید مگر با وحی یا از پس پرده، یا رسولی بفرستد که به فرمان او آنچه را بخواهد به او وحی کند. بیگمان او بلند مرتبه حکیم است. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. و این گونه بر تو ای پیامبر روحی را به فرمان خود وحی کردیم. تو پیش از این نمیدانستی کتاب و ایمان چیست، ولی ما آن را نوری قرار دادیم، با آن هر کس از بندگانمان را که بخواهیم هدایت می کنیم و مسلماً تو ای پیامبر به راه راست هدایت می کنی. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض
الا الی الله تصیر الامور. راه خدایی که آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست. آگاه باشید که همه کارها به سوی خدا باز می گردد.